درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 34. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کلابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، میزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم و بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. آغاز افسانه سراپا پرآشوب و ترانه لیلی و مجنون دلخون. شاهین که سمندی عزم زین کرد، آهنگی فسانه این چنین کرد کز آمیریان بزرگ ساری، فرخندروخی خجستفاری. سالاری قبیله عرب بود، دانای صحیفه ادب بود. از خیلی برون فوج بر فوج، و از رختی درون اوج در اوج. اسباب فراغت از زمانه، بودش همه جز چراغ خانه.
با این همه زر که داشت در کیش، محتاج چراغ خانه خیش. زن داشت ولی نداشت فرزند، دل داشت ولی نداشت دلبند. هر کو به شرف طرف ندارد، گر نیست خلف شرف ندارد. صد خانه چو گنجی شایگان است، فرزند که نیست رایگان است. زین غصه سرش سپید گشته، شمشاد قدش چوبید گشته. می گفت از این چه روزگار است، گر من بروم کی یادگار است. گر نخلی مرا ز پا فشانند، کو شاخک جای من نشانند. گر زان که صدف شکست غم نیست، جایش ز گهر پر است کم نیست. گر خوشه زبون برند بازش، از دانه کنند سرفرازش. بیچاره من که گر بمیرم، پیداست که کیست جایگیرم. الحمد بر روح من که خواند، گرد از سری تربتم کی راند. می گفت و همی گریست چون شمع، چی بر دری خود چی بر دری جمع. زان جا که سیه سپید دارد، هر نومیدی امید دارد. اقبال فری مقابلش شد، هر چیز که بود در دلش شد. زان غم که خدنگ خود کمان کرد، ناگاه خدنگ بر نشان کرد. زان شاخ فسرده نوگلی روست، در شاخه شوره سنبولی روست. پیرانه سران چنان پسر یافت، کز طلعت چهر بر قمر تافت. رویش سمنی ز سرو رسته، لعلش شکری به شیر شسته. چون چشم پدر بر روی فرزند، افتاد گشاد از دلش بند. شکرانه این عطیه حالی، گنجینه ز گنج کرد خالی. آراست سرا خزینه پرداخت، اندوخته هرچی داشت انداخت. از شادی آن مهی 2 هفته، بر آمده داد رسمی رفته. هرچ آمده بود رفته پنداشت، از آمده رفته دست برداشت. هر میر که داشت بر پسر بست، بر سینه نهاد بر جگر بست. فرمود بدایک از گلابش، شوید تنی همچو آفتابش. پرورده کند به شیر و شکر، کز شیر و شکر شود فزونتر. چون دایه نهاد در کنارش، کرد آنچه که گفته شد به کارش. وان ماه به تربیت چنان نور، افزود که چشم بود از او دور. از حسن دراز دستی یافت، کو پنجه مهر بر قفا تافت. هر هفته ز هفته خوب تر شد، بود پرده نشین و پرده در شد. آخر چو جزیره بود مقامش، شد قیسی جزیره گرد نامش. آوارگیش چو بود در پی، آمد لقبی جزیره بر وی.
گفتار پرشرار در عشق و عاشق شدن مجنون به لیلی. این دایه مگو که شیر دارد، لفظی نمجو که سیر دارد. شیرش مخوری که جمله خون است، فنش مدهی که ذو فنون است. این صلح فروشی عاقبت جنگ، در کف قدح است در بغل سنگ. هر باده که در ایاغ کس ریخت، بیرون زرهی دماغ کس ریخت. چون آن که به قیسی ناتوان کرد، کش سبزه نمود بس خزان کرد. خواننده این کهن روایت، از چرخ کند چنین حکایت. کان ماهی 2 هفته آنقدر تافت، کس هفته به هفته فرخی یافت. شد جعدش زینتی بناگوش، شد رویش ماهی پرنیاپوش. از فیض خرد چو بهره‌ور شد، آماده کسب هر هنر شد. دانیست پدر فروغ رویش، پهلوی ادیب داد جایش. تا آن که کند ادیبی دانا، بر دانش هر فنش توانا. سازد به طریق مهربانی، آموزه حکمتی یمانی. هم دفتری فلسفی کشاید، و اسراری فلک بدو نماید. دستش به قلم کند کشاده، کز تیر فلک شود زیاده. دانا چو بهار قیس شد بند، بهتر ز پدر بهار فرزند. پهلوی خودش به لطف بنشاند، اخلاص دمید و ابجدش خواند. فرمود به مهتران مکتب، کی زل بران خوان مکتب. این طفل که طرفی تازه بسته است، هین تازه به خوان ما نشسته است. گیرید چو لوح در کنارش، سازید نواله بکارش. قیسان همه التفات استاد، دید و بشکفت چون گل از باد. بنشست میان آن طویله، او آتش و دیگران فتیله. زانو زد از آن سوی دبستان، یک چند بتانی نار پیستان. از دختر و از پسر دو رویه، صف بسته چو سبزه جو به جویه. زان شوق که داشت قیس در سر، می کرد حدیثی خنده از بر. شغلی سبقان چنان ربودش، کز پهلوی خود خبر نبودش. ناگه به بهانه‌ای که شاید، در عشق بله بهانه باید. سر از سری لوح سیم بر کرد، رو سوی بتانی سیم بر کرد. دید آن که نشسته آفتابی،
و از رشک نهفته در نقابی، از طره خود به موشکافی می کرد به مه پرند بافی. لعلش به مذاقی جان نهاده، شوری نمک و سرور و باده. چشمش به هزار فتنه هم چشم، لعلش چو به خنده بود در خشم. گر زان که کرشمه ساز کردی، صد چشم از چشم باز کردی. ابروی کجش که چون کمان بود، هر گوشه خدنگی او روان بود. بالاش که باری سیب بسته، بود سروی و لیک نیم رسته. زلفش شده از جبین و از چیر، چند برکشی زهره و مه و مهر. رویش به طلیعه از کمر بیه، لعلش به حلاوت از شکر بیه. شکر شکنی به تلخ گویی، دل سید کنی به تند خویی. ماهی که نهاده دوری ایام، از نسبت زلف لیلیش نام. چون نام خودش ز طره دامیست، آزادی دیگرش روا نیست. اکنون که مه بدان تمامی، زان طره کشد سیاه نامی. چون قیس سپید نام گردد، وان سید برونی دام گردد. آن بود گرهی بر ابروان زد، زلف از سر و دوش بر میان زد. آشوفت به زلف و ابروش کرد، در سیله از مهی نوش کرد. چون کاری خرد تمام کردش، مجنونی زمانه نام کردش. مجنون که دلش برفت از دست، او نیز میان به دلبری بست. عیاری کرشمه را عنان داد، دلاله عشوه را زبان داد. تا در عوضی دلش بود، گردانه فشاند حاصلش بود. القصه به هم اسیر گشتند، آمیزه چو شهد و شیر گشتند. مجنون رقمی کمال می شست، لیلی ورقی خیال می جست. مجنون ز جگر شراره می بیخت، لیلی ز دو دیده آب می ریخت. مجنون و هوای وصل در سر، لیلی و ترازی شرم در بر. مجنون سخن از وصال گفته، لیلی به زبان حال گفته. مجنون و ستوه فوج در فوج، لیلی و سرشکی موج در موج. آن پرده دری شعار می کرد، وین پرده بروی کار می کرد. آن جامه عافیت همی سوخت، وین رقعه عاقبت همی دوخت. چندان که نظارگی خبر یافت، آن رازی نهفته در نظر تافت. این گفت به یار وان به اغیار، تا پرده فتاد از رخی کار. چون آتشی عشق گشت افزون، از خانه زبانه داد بیرون. این حادثه در جهان سمر شد، هر کس بشنید و با خبر شد. زین شعله شرر به هر فتیله، بردند قبیله بر قبیله. این دور که به هر کناره سوفتند، بر مادری لیلیش بگفتند. مادر
چو از این خبر شد آگاه، برداشت نفیر و برکشید آه. اندیشه به خود نمود از این راز، افتاد کنون به دست غماز. زان پیش که آبی رو بریزد، کوشم که شراره بر نخیزد. فرزند عزیز خود طلب کرد، گه لطف نمود گه غضب کرد. کی روحی پدر روانی مادر، از روح و روان به ما دو بهتر. تو پاره از جگر مرایی، تو نوری و در نظر مرایی. ای سختی دهر ناکشیده، وی تلخی عمر ناچشیده. آشفته کیست خاطری تو، و اندیشه چیست در سری تو. گوشی تو گران ز گوهری کیست، بختی تو زبون ز اختری کیست. چون نارونی تو شاخ بید است، یا سرخ گل است چرا سپید است. دل سوخته کدام خامی، زهراب کشی کدام جامی. پایت به کدام گل فرو رفت، کاندر قدمت هزار جو رفت. دانم که سری چی کار داری، در سر چی می خمار داری. رازی تو چی من چه غیر داند، نامی تو به هر چه هر کی داند. ای نوگلی صد بهار گشته، من خارخوری هزار گشته. با آن که تو سروی نوجوانی، زیری پری فاخته نهانی. شهدی و پری مگس گرفته، مرغی و رهی قفس گرفته. تا چند عبث طمع نمایی، از هر کس و ناکس آشنایی. هشدار که چرخ بی مدار است، هر گل که نموده است خار است. گر باده خوشگوار دارد، گر باده خوشگوار دارد، هان دردی سر و خمار دارد. هرگز به ترنج او مبر دست، کش تیغ نهفته در او هست. گر گنج نمود مار پندار، از مارس بیت. گر گنج نمود مار پندار، از مار بیترس گنج بگذار. چون تجربه نیستت ز من گیر، از مادری پیری خویشتن گیر. گیرم ره این هوس گرفتی، وین ره که گرفته برفتی. آید سری عافیت به سنگت، یا شیر زند یا پلنگت. این ره که در او نه سر نه پای است، هشدار که کامی اژدهای است. رازت گر از این زیاده شد فاش، رسوای جهان و آخرت باش. هر جا که غباری ننگ بینی، دامن ننشسته به که چینی. عشقی تو اگر ز شبهه پاک است، تهمت که در اوست شبهناک است. می گفت ولی به گوش دختر، بودی به مثل دو کاخ و دو در. پنداشت ز روزنی در آید، وز روزنه دیگر برآید. از دختری خویش دست و دل شست، وز شوهری خویش مصلحت جست. او نیز از این خبر برآشفت، بنشست
به پیش دختر و گفت ای باری جهان به دوش بسته، پشتی منی ناتوان شکسته. خوردی و غمی بزرگ داری، تازی بچه کاری ترک داری. از دل به زبان شدن چه لازم، رسوای جهان شدن چه لازم. آموخته مگر ز مکتب، حرفی زنخ و حدیث غبغب. مکتب نه که دیوخانه بود است، کافسون پری تو را ربود است. چون دیده دریچه خیال است، در سینه گذرگه ملال است. باید که به حفظ دیده کوشی، تا بر سر مردم آب نوشی. لیلی سخنی پدر چو بشنید، آهی بکشید و جامه بدرید. زان پند که کرد بی حضورش، می تافت درونه چون تنورش. می ریخت سرشک و آه می کرد، بر روی پدر نگاه می کرد. دانست پدر که دردناک است، پهلوکش بستری هلاک است. وان درد ز بستری هلاکش، خواهد بردن به زیر خاکش. خاموش شد و دری سرا بست، رخساره به قبله و دعا بست. چون گرد مهش کشید هاله، بنمود به ایزدش حواله. لیلی چو درون پرده جا کرد، طوماری غمی نهفته وا کرد. غمهای درونه داد بیرون، بر خاک مراغه کرد پرخون. هر آه که از جگر کشیدی، سیل بروخی قمر کشیدی. خونابه دل ز دیده می راند، وز حال درون قصیده می خواند. که امروز منم درون پرده، صد پرده دری به پرده کرده. زنجیر غمم به پا کشیدن، مجنون مرا ز من بریدن. شد تنگ دلم دهان وی کو، شد موی تنم میان وی کو. گشتم ز غمش چنان که گوید، باز از من ناتوان چه جوید. ای باد که پیک عاشقانی، مجنون مرا به من رسانی. کز دستی تو نو رسیده ماهی، امروز فتاده زیر چاهی. از مهر اگر برو نتابی، زود است کزو اثر نیابی. می گفت و به سینه سنگ می کوفت، بر خود در صلح و جنگ می کوفت. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 34 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.